سلام و عرض ادب خدمت شما دوستان گرامی و همراهان عزیز کانال شهر خورشید. من میلاد رضایی هستم و امروز میخوام با هم در مورد یک موضوع مهم و سرنوشت ساز صحبت کنیم. امروز میخوایم بریم سراغ یکی از موضوعاتی که مستقیما به امنیت ملی ایران مربوط میشه. یک عده غربگرا به کمک افراد و مشاورانی در دولت مسعود پزشکیان دارن تحرکاتی انجام میدن که آخرش جز خوشنودی مقامات اسرائیل و آمریکا عایدی دیگه‌ای نداره. اونها طرح فریبکارانه خودشون رو در ظاهری دیپلماتیک و در قالب موضوعات حقوقی ارائه میکنن، ولی در باطن این طرح یک سیستم اطلاعاتی دقیق و بلند مدت برای خلع سلاح کامل یک کشور مستقل مثل ایران در حال اجراست. فکر میکنم تا حالا حدس زده باشید. بله، میخوایم درباره موضوع بازگشت بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به ایران و آغاز دوباره گفتگوهای هسته‌ای صحبت کنیم. بعد از حملات اخیر اسرائیل و آمریکا به برخی تأسیسات هسته‌ای ایران، رئیس جمهور وقت آمریکا دونالد ترامپ با اعتماد به نفس خاصی اعلام کرد که تمام تأسیسات هسته‌ای ایران نابود شده و دیگه چیزی به نام غنیسازی در ایران باقی نمونده. این جمله دقیقاً نشون میده که غرب انتظار داشت با یک ضربه غافلگیر کننده کل برنامه هسته‌ای ایران رو برای همیشه از بین ببره. اما ایران به سرعت اعلام کرد که این ادعاها اغراق‌آمیزه و نه تنها زیرساختها به طور کامل از بین نرفته، بلکه بازسازی هم شروع شده. در واکنش به این حمله، مجلس ایران با تصویب قانونی دولت رو موظف کرد که همکاری‌های داوطلبانه با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو تعلیق کنه. تصمیمی درست، عقلانی و در عین حال بازدارنده. اما از اون روز تا حالا فشارهای سنگینی از سوی کشورهای غربی و برخی جریانهای غربگرا در داخل کشور شروع شده تا ایران رو دوباره به مسیر همکاری با آژانس و مذاکره برگردونن. اما بیایید رو راست باشیم. تو دنیای سیاست بین الملل چیزی به اسم بی‌طرفی مطلق وجود نداره. مخصوصاً در ساختارهایی مثل آژانس انرژی اتمی که گرچه در ظاهر نهادی فنی و نظارتیه، ولی امروز همه میدونن که در واقع به شدت تحت نفوذ قدرت‌های بزرگ، مخصوصاً آمریکا و همپیمانانش مثل رژیم صهیونیستیه. چند بار باید تاریخ تکرار بشه تا بفهمیم بازرسان آژانس حتی اگر خودشون هم نخوان، عملاً در حال جمع‌آوری اطلاعاتی هستن که بعداً برای حملات نظامی دشمن استفاده میشه. همین الانش هم اسناد متعددی وجود داره که نشون میده اطلاعاتی که آژانس از فعالیت‌های هسته‌ای ایران منتشر کرده به دست موساد و سیا افتاده و تبدیل شده به ابزار طراحی عملیات خرابکارانه، ترور دانشمندان و هدفگیری دقیق تأسیسات. آیا ما باید با دست‌های خودمون اطلاعات دقیق مکان، تجهیزات، نرخ غنیسازی، نحوه بازسازی و حتی افراد کلیدیمون رو بدیم دست دشمن و بعد انتظار داشته باشیم امنیت ملیمون حفظ بشه؟ از همه بدتر اینجاست که رژیم صهیونیستی، یعنی دشمن اصلی ایران، حتی عضو پیمان NPT هم نیست. هیچ تعهدی نداره. هیچ گزارش و نظارتی رو نمیپذیره و طبق ده‌ها گزارش رسمی ذراتخانه هسته‌ای مجهز داره. ولی هیچ وقت کسی ازش بازخواست نمیکنه. برعکس، این رژیمه که دائما تهدید میکنه، حمله میکنه، خرابکاری میکنه و وقتی ایران واکنش نشون میده، همون کشورایی که خودشون عضو آژانس هستن، ایران رو متهم میکنن. همه در جنگ دیدیم که از روز سوم به بعد وقتی حملات ایران ضربات سنگینی به اسرائیل وارد کرد و معادله تغییر کرد، دشمن در خارج و نوچه‌های سیاسی و نفوذیاش در داخل هر کاری کردن تا اولاً ضربات موشکی ایران رو کمتر کنن و دوماً سریعاً کشور رو به سمت آتش‌بس ببرن. و بالاخره موفق هم شدن. تا قبل از اینکه اسرائیل دچار مشکلات جبران ناپذیر بشه، بهش فرصت دادن یک نفس راحت بکشه و خودش رو برای نبردهای بعدی آماده کنه. حالا یه سوال ازتون دارم. چرا ما باید به معاهده‌ای پایبند بمونیم که دشمنمون حتی عضو اون نیست؟ چرا ما باید با نهادی همکاری کنیم که بارها با سکوتش
عملیات نظامی و تروریستی علیه ما رو ممکن کرده. چرا باید اجازه بدیم در شرایطی که دشمن هنوز رسما تهدید به تکرار حمله میکنه، بازرسا دوباره به بهانه نظارت بیان داخل کشور و مثل یه تیم ارزیاب نظامی بگردن ببینن کجا آسیب دیده و کجا هنوز سالم مونده تا دفعه بعد دریغ‌تر بزنن؟ واقعیت اینه که در این مرحله حساس، بازگشت بازرسان آژانس چیزی نیست جز ادامه همون نقشه‌ای که هدفش خلع سلاح نرم ایران از طریق فشار روانی و تحمیل سازش‌های ناخواسته است. اینا میان میبینن، گزارش میدن و بعد گزارششون میره دست دشمنی که هیچ ابایی از جنگ مستقیم نداره. این یعنی تبدیل آژانس از یه ناظر فنی به چشم دشمن. عده‌ای میگن بازگشت بازرسا میتونه فضای تنش رو کم کنه. اما در سالهای قبلم که ما داوطلبانه همه چیزو شفاف کردیم، تحریما کم شد، تهدیدا تموم شد، درست وسط مذاکره به کشور حمله نشد، دانشمندامون ترور نشدن. اصلا مگه میشه یک آدم سالم انقدر فراموشکار بشه؟ همون برجامی که جماعت غربگرا تا همین دیروز ستایشش میکردن. همون توافقی بود که توش ایران همه چیز رو تعطیل کرد. آمریکا به راحتی ازش خارج شد و اروپا فقط تماشا کرد. همون برجام شد بهانه برای خارج کردن چند تن اورانیوم از ایران. اورانیومی که امروز میتونست یک بازدارندگی اساسی برای ما ایجاد کنه. بلایی که دولت حسن روحانی و تیم ظریف بر سر ایران آوردن، دوباره داره توسط تیم مسعود پزشکیان تکمیل میشه و حالا میخوان دوباره به همون مسیر شکست خورده برگردیم که خودشون بیان ببینن چقدر تخریب شده و چقدر سالم مونده، بعد هم دوباره بزنن. واقعا چند بار بعد از یک سوراخ گزیده بشیم؟ اگر امنیت ملی ایران برای ما اولویته، راهکار ادامه همکاری با آژانس در این شرایط نیست. راهکار اینه که ایران باید مسیر بازدارندگی واقعی رو طی کنه. بازدارندگی یعنی این که دشمن بفهمه اگر ضربه‌ای بزنه، ضربه‌ای سنگین‌تر دریافت میکنه. یعنی ساخت یک دکترین دفاعی و هسته‌ای بومی، مستقل و قابل اتکا. یعنی باید به چنان توان و آمادگی برسی که دشمن حتی فکر حمله هم نکنه. یادتون هست که رهبر ایران پس از حملات سال گذشته دستور دادن که معادلات قدرت دوباره بازنویسی بشه تا دشمن فکر نکنه ایران ضعیف شده. اما به جاش چه اتفاقی افتاد؟ مدام از مذاکره و دنیای دوستی و صلح و صفا حرف زدن. نتیجه این حرفا هم شد حمله اسرائیل که حتی به همون فرماندهایی که این حرفا رو میزدن هم رحم نکرد و نه تنها به خودشون بلکه به خانواده هاشون هم رحم نکرد. آیا فرماندهان کنونی درس عبرت میگیرن که بازیچه سیاسیونی نشن که یا خودشون دو تابعیتی هستند یا فرزندانشون در غرب ساکن هستند و یا در بهترین حالت برخی از مشاورانشون همیشه به سفارتخونه‌های غربی رفت آمد میکنن؟ این قدرت حاصل زحمت و فشاریه که مردم ایران طی 45 سال گذشته کشیدن و باید ازش بهترین استفاده رو برد. نه اینکه با تکرار اشتباهات یک عده ضعیفش کنیم. ما در آستانه یک تغییر بزرگ در نظم جهانی هستیم. آمریکا دیگه اون ابرقدرت مطلق سابق نیست. اگر بود امروز برای اسرائیل به بهانه مذاکره و آتش‌بس زمان نمی‌خرید. اسرائیل هم ضعیف‌تر و تنهاتر از همیشه شده. حالا وقتشه که ایران به جای عقب نشینی، به جای همکاری‌های بیفایده و به جای باز کردن درهای اطلاعاتی، قدرت خودش رو تقویت کنه. بازدارندگی تنها زبانیه که دشمنان ما میفهمن. پایان همکاری با آژانس در این شرایط خاص نه عقب نشینی، نه ماجراجویی، بلکه یک تصمیم استراتژیک و حساب شده است. تصمیمی برای حفاظت از مردم، از زیرساختها و از آینده کشور. نکته بعدی اینجاست. این عده از سیاسیون اگه عقل داشتن این کارها رو نمی کردن. اینها خواسته یا ناخواسته دارن به کشور ضربه میزنن و این وظیفه ما مردم ایرانه که با یک مطالبه هماهنگ جلوی این کار رو بگیریم. باید به نماینده هامون در مجلس بگیم که نباید اجازه بدن این دسته از سیاسیون هر کاری دلشون میخواد انجام بدن. مطالبه هسته‌ای شدن رو باید در هر شرایطی دنبال کنیم. هممون باید دست به کار بشیم. در رسانه ها و هر جایی که میتونیم. حتی اگه شده در حد آگاه کردن
بقیه اعضای خانواده و دوستانمون. بیایید نذاریم تاریخ تکرار بشه. نذاریم نمایندگان دشمن با لبخند وارد بشن، با اطلاعات برگردن و بعد سربازان همون دشمن با بمب‌افکن‌هاشون برگردن و کار رو تموم کنن. خیلی ممنونم که تا اینجا با ما همراه بودید. امیدوارم این تحلیل براتون مفید بوده باشه. لطفاً با لایک و کامنت از ما حمایت کنید. کانال ما رو به دوستانتون هم معرفی کنید. و اگر مایل بودید میتونید از طریق راه‌هایی که در بخش توضیحات اومده از ما حمایت مالی هم بکنید. تا تحلیل بعدی، خدا نگهدار.